کاکا قربان کسی که خود زمان خان کار میکرد یک مدت، این خانه مربوط به زمان خان میشه. یعنی ما آمدیم به قلعه زمان خان. یک توی کردی یا دو توی؟ من 4 عروسی کردم. نه خدا نه 4 توی. با گادی جایی بود. گادی را دموجا میکشید میبرد فامی امشتکا و یاش بنگتر میبرد کاکایم گادیوانش بود. چندان اولاد داشت؟ بیشتر داوود جان هم گفت. داوود جان خود گفتی یا ستار جان گفت؟ چند 4 بچه دیگه در یاد ما که میاد. 4 بچه و 3 دختر. 7 تا. اینجا یک وقت همین مردمایی را که به اصطلاح زمان خان خوشش نمیامد به اونجا میبرد قید میکرد. زندان شخصی داشت. زندان شخصی. اگر نه حال چطوری قد آدم سابقه هم تو بوده دیگه که پخش بوده. چرا نه اون خود زمان خانم قد بلند بود. میره با کله خود میره. خود زمان خانم بلند قد بلند بود. به نام خداوند یکتا. وطندارای عزیز، بینندای خوب آریانا نیوز و وطندارای ما که در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا همیشه گزارش‌های ما را تماشا میکنین. در این وقت سال و هوای سرد که از طرف شب و از طرف صبح وقت است، امروز خوشبختانه که هوام گرم است. هوام بسیار گرم است. یک روزه که هفتوی است. آدم خوب کیف میکنه در می هفته و که تو برای گزارش آماده بکنه. به هر صورتش به یک بخش دیگه از کابل آمدیم. نام خدا پیش از این که برم به طرف گزارش، این رفیقا و این دیوالا را که شما میبینید در 4 طرف ما یا دیگه رفیقای همیشگی هستند دیگه، ما از یا حال عادت کردیم. به هر صورت آمدیم در یک بخش دیگه کابل، جایی که خیلی دوستا پیام کردن گفتن اینجا یک خانه هست که این خانه مربوط به زمان خان میشه. یعنی ما آمدیم به قلعه زمان خان. زمان خان کی است؟ زمان خان کسی که سلام خوب هستی؟ صد خوب جانک جور بخیر؟ خیرتیست؟ سلامت هستی؟ بخیر هستی؟ قربانت صد خوب است؟ بخیر هستی؟ خوب است. خودت خوب هستی؟ سلامت باشی. امینام تو به ما اول بگم. محمد داوود فیضی. قربانت. داوود جان در پالی ما بیا. من او میخواستم برای دوستا بگویم که ما در کجا به خاطر گزارش آمدیم. داوود جان دیگه خوشبختانه کمی گزارش ها را میبینه، اما تو گفتی اگان تا خود انداختن در پالی ما امروز آمدیم به قلعه زمان خان، با یکی از قلعه بسیار تاریخی، یکی از خانه‌های بسیار تاریخی، امی که این خانه مربوط به زمان خان میشه. کسی که اینمی قلعه زمان خان به نامش مسما است. اینمی زمان خان که میگن قلعه زمان خان، اینمی قلعه زمان خان است دیگه. خب اینمی قلعه یا اینمی خانه تاریخی از زمان خان از این پشت سر ما که میبینیم اینمی قسمت. البته در ناحیه 16 هستیم در خود قلعه زمان خان. بسیار گپا داره. گفته میشه که این خانه یک زندان سیاسی بوده و این زمان خان کی بوده و بسیار گپای یک رقمک. خب این را بازپرسان میکنیم، کوشش میکنیم که کس را پیدا بکنیم. داوود جان که کت ما سر خوردن اول که داوود جان دقیقه قصه کنیم. داوود جان از خود بگوید که خانه کجاست داوود جان؟ از ما خانه برادر دیم سر از زمین است دیگه. تقریبا ما سابق دیگه از زمین قلعه زمان خانه است. از ما سابق خدمت. است بودم اینجا. است بودم ما اینجا. قربان سلامت. امی راستی نام خدا در این سن سال حالا از ما خیلی چیز موی در سر ما نمانده، مگر از تو نام خدا هم مویایی که درازه است خب باید خیلی ضعیف باشه که مگم از تو موی مانده ای رازش بگو. والا از ما خوی مویای ما فعلا ضعیف شد. اگر نه من بسیار قوی موی داشتم دگال ریش سفیدی رسیدیم. ریش سفید شدی؟ ریش سفید. صاحب نواسه شدی؟ شکر مال خدا یک 5 نواسه دارم. 5 نواسه دارم. یک توی کردی یا دو توی؟ من 4 عروسی کردم. نه خدا نه 4 توی. چند تا اولاد؟ شکر مال خدا یک 17 اولاد دارم، 12 بچه 5 دختر. نام خدا. ما سفیدی را خود نمیبینم دیگه. یگان تا شده. یگان رنگ خود نمیکنی؟ نه والله. یعنی که یک نفر کاکا داوود گفت. کاکا داوود. کاکا میگن زیافتر. کاکا میگن زیافتر داوود میگن.
خب کاکا داوود نه اون کلان آدم تو را گفت کاکا داوود. میگم دیگه. داوود جان معلوم میشه که داوود جان کلاگی دوست داره. داوود جان دوست دارین؟ بله. عین خورترکا. تو معلوم میشه که کتای مردم کوچه و محیط و طفلا و اینا هم خیلی شفقت داری. والا من واقعا طفلا زیاد، من طفلا را دوست دارم چون ثواب داره که آدم نوازش بده. بیایم که داوود جان تو میده بریم یک کمک پیشتر. داوود جان امی یک چیز دیگه را بگو. حالا تصمیم داری که کدام توی دیگه هم بکنی؟ اگر خدا قسمت کرده باشه. یعنی که از چهارم هم دیگه او طرف. دیگه کار عزیز. میگه ما چرا کبر کنیم؟ باشه همین داوود جان هنوز هم در فکری است که زن پنجم هم بگیره بخیر. اگر خدا قسمت کرده باشه ما کبر نمیکنیم، چون میگه چیزی را که خدا میده باید او کبر نکنیم. حالا چرا رقم میچلانی قیمتی اینا نه و قطعه روزی رسان خداست، ما چی کار هستیم رو رزق او میده. باز مناسبات چطور است؟ شکر فضل خدا خوب است. مهربانی بیا داوود جان که راه بند نکنی. یعنی مناسبات خراب نیست؟ نه فضل خدا. شکر خوبه. علی یگام دانه دو دانه خانم دارم. همین مناسباتش هیچ خوب نیست. خب او دیگه به دست خود انسان است، باید آدم عدالت پیش بره، بازی گپا نمیشه. داوود جان که ما سر خورد اصل قصه ما در کجا ما و داوود جان کجا رفتیم ها؟ خب این گپا هم دیگه در قسمت ما بود که ما که سر بخوریم. خیر ببینید. خانه زمانخان اینمی است. بله همین خانه زمانخان است. این خانه زمانخان است. به خودت معلوم است که از این خانه چه خبر؟ والا دیگه برای من خصوصا سال ما قدر نیست، امکان داره از قرن بالا باشه. قصه کردن برای دی سفیدا؟ پدرم یا که قصه میگه دیگه از شاید از 100 سال بالا باشه. زمانخان اینجا زندگی میکرد، این منطقهش است و در اینجا سابق که بود همین دیوانه خانه ما اصلا مشهور به دیوانه خانه بوده. اینجا قدر یادم میاد که همین دیوانه بود و کلا و چیزای خدا بلند منداختی یادم میاد. بیایم که داوود جان بریم گپا دیگه از اینجا شروع شد. بیا لالای بیا خودت هم بیا. از این دیوالا از این خب معلوم میشه که راستی هم از 100 سال. اینا داوود جان اینی پنجره را اینجا این از همی شاید معلوم شود که اینجا زندان بود ها؟ خواست بود سابق دیوانه و همین چیزی که دیوانه بود اینجا می آوردن. باز همین تاکویا داشت اینجا، اینی میدانی است، اینجا ما برآمدن برای تفریح و هفته و میدادن. خدا که یادم میاد. 100 سال هنوز هم مگه میا کار میتا؟ نه بسیار مستقل. دیوال از 1 متر 10 سانتی برش زیاد است. اصل دروازه شام اینمی از دیگه. یک قرن شده دیگه از یا؟ یک قرنی دروازه زیاد. شاید یک قرن باشه یا بالاتر از یک قرن. بالاتر از یک قرن. این خانه زمانخان است. خانه زمانخان کسی که قلعه زمانخان به نامش است. خیلی دوستا پیام کرده بودن امروز به می خاطر در اینجا آمدیم. داوود جان اگه داخل اولی بریم کدام مشکل است؟ نیست مشکل؟ خب خودت اینجا نمیشینی، کس دیگه میشینه؟ یا رفیقم است. خب یک رفیقت است؟ بله. خب یک دفعه خودت برو پیش که کس نباشه بیایم صحیح یک صدا کو. خوب هستین بخیر هستین؟ شما هم از اینجا هستین؟ والله این امروز شما هم سفید معلوم میشه. والا دیگه خب اتر یک چیز است که ما در قلعه زمانخان اگر بگوییم که 5 پشت ماده‌ایجا درگذشته باور نخواد کنین. دیگه این منطقه را اول به نام منطقه قلعه شیخ عامه گفتن. بعدش قلعه عمرا خان شد. بعد از قلعه عمرا خان قلعه زمانخان شد. اصلش که قلعه زمانخان یگانه شخصی بود که شخص بسیار زورمند بود. تا چوکی ظاهرشاه و ایجار همراهشان نشست و برخاست داشتن. اینی کوتاک است، اینی اتاقک، این پیردارخانه زمانخان بود. ببینیم بیاین کمک پیشتر بین تا که ستار جان میایه ما دیگه کتمی لالای ما گپ. داوود جان هستی بیادر؟ خب این پیردارخانه زمانخان بود که اینجا خود زمانخان اکثر وقت ناظرینش میشیشت، اکثر وقت خودش میشیشت اینجا. یک زمان بود که کسی که سرک تیر میشد که تو سرش بد میخورد او آدم دیمی باغ یک دونه رد بود. دی باغ یک دونه رد بود، دی رد دیجا داخل میکرد، خمچاره میگرفت او را بسات لط میکرد که میفهمی که یعنی چی. دیگه بعدش زمانخان فوت شد رفت و بچه‌هایشان بود و عزیز و بشیر و شاغا و
یک فاروق که فعلا بچه‌هایش فوت شده، خدا بیامرزشانه. فاروقش فعلا در امریکاست. دیگه مردمای بسیار زورمند بودن دیگه واقعیتش. یعنی این منطقه که می‌بینی به نام منطقه قلعه زمان خان فعلا بانو سرای مونده و باغ مونده و اینجا بود که نیمی جایایی که بود از زمان خان بود. خیر ببینید این پیردار خانهش بود. این پیردار خودش همی جمعی بود. خودش هم همی جمعی بود. حالا اگر شما تصویر بگیری از داخل اولیش، داخل دیگه ستار جان اونم که خواسته دیگه ستار جان همین تاکوایی که بسیار کلان و بزرگ بود، اینجا یک وقت همین مردمایی را که به اصطلاح زمان خان خوشش نمیامد به اونجا میبرد قید میکرد و زندان شخصی داشت. زندان شخصی باز همون یک دور میزد تاکواش. حالا شما میتونن ستار جان آمد داخل میریم فقط از این بیرون میخواستیم گپ بزنیم که داوود جان این پیردار خانه قلعه از گفتن از 100 سال زیاد میشه. داوود جان گفت یا باز از 100 سال از یک قرن بالاست. از یک قرن بالاست. بله بله. یک امی خود زمان خان دیگه یک آدم بسیار چی بوده دیگه، مردمدار و پیسه دار و زوردار. از اون نگاه تمام امکانات زندگی رو شرایط تو داشت. اما فعلا دیگه چه شد؟ هیچ. یک زمانی هم که میگفتن این قلعه زمان خان مربوط ده سبز میشه. این منطقه خو مربوط ولسوالی ده سبز میشد. ولسوالی سابق در بیمارو بود، حالا در خود ده سبز است. به نام ولسوالی ده سبز این منطقه یاد میشد. حالا حوزه 16 است. نایه و حوزه یک شد دیگه. حالا پاک شد بعد از ولسوالی ختم. سابق هم به نظر بگم سابق. بسیار تشکر. کدام گپ دیگه از شما نمانده؟ قربان شما. تشکر شما. شما تشکر. قربانتان. با عزت باشید. خب ستار جان هم آمد. ستار جان چطوری بیاده؟ صحت خوب جان کجا؟ بخیر است. خیرت است. جور هستی؟ سلامت بخیر باشی. بسیار زیاد تشکر. که ستار جان بریم دیگه داخل. اما باش پیش از اینکه داخل بریم امین ستار جان خود یک معرفی کنه با ما. اسم من ستار است. باشنده قلعه زمان خان که داخل فعلا دمی خود قلعه بود باشم است. قلعه زمان خان. دمی خود قلعه زمان خان که اینجا از خورترکی دیگه تا وای 38 ساله شدم که نمی‌جا زندگی دارم. 38 سالگی کدام تار موی ریشتم سفید نشد. ولی شده نگاندانه. چی میگی؟ می چای نبود که مرد سفید ساخته. در قلعه زمان خان گفت ستار جان خانه زمان خان. خود خانه زمان خان، خود قلعه زمان خان که خودش بودی باش میکرد و الان بود باش دارم میجه. خیلی می‌بینی قربانت. خب داخل زیاد تاریک هم است. والا به خاطر کوچه تنگی است. تنگی گفته بیا میشه. که بریم دیگه. توکل به خدا. توکل به خدا. خب ما ستار جان داخل آمدیم. اینی اصل رای پیردار خانه همین خانه زمان خان است که دمی دم است. همونطور است نه؟ یک کمک پیشتر بیا ستار جان. نه این قسمت من سعی کنم که چی رقم مگم بسیار یک رقم است. خانه سابقه است که دوران همی دیگه یک چی داشت. اینمی سمسایی دب داشت دیگه. دیگه دب دوران ازی بود. دب دوران از این تعمیری بود دیگه. این پیردار خانه‌اش است. حالا در وقت هیچ کسی ایره دست نزده، اما تو مونده دیگه تا که خودش چپشه. والا دیگه تا جایی که دو ما میکشه ما هست میجا دست میزنیم دیگه. حالا هر جایی که دست بزنی یک جاش غرض بگیرید 40 جا دیگه شنیدی سر تو سر مفته. خب این شغلش شورا خراب شده. خب تا توان مون جور کردم. والله دیگه خودم گفتنی داره تو بیا پالی بیا تو بیا. خب بیا تو نه که گپ زدی کوره باز بگویی که صدای تا منیجا. خوب هستی؟ خوب هستی؟ نه که جور. این والله هم تازه رسید.
این همسایه ماست. خب اصلا ما گفتم میجره چپه نشده یا ماندک خودش چپه شوه میگه که اینجا کدام گپ دیگه داره. نه دیگه یه شهیدای ماست، این شهید هاست، سابق معاملی بسیار تاریخ هاست. هر کسی که اینجا فوت کرده همیشه دفن شده، تاریخ ها نمشته از دیم خود تاکوا. به این خاطر چپش نمید. آره دیگه وقت که فامی از دگام تا پرسان میکردیم میگفتن فامی زیاد شهید است اینجا. همه قربان تشکر. بیشتر گفتی که زیاد چیزا سیر کرد چپه نمیکنه گفتم باش کار چی از دیگه که میگن. این معلوم است. قربان تشکر بخیر باشی. خب این پیردارخانه ایش از بیای کم تو بریم بیشتر. اگر ما فعلا برای شما تصویر که میگم تو کت کامرا موو نمیکنیم به خاطر از اینکه شاید تصویر خوبتر نیاید، اما در جای در جریان گپای ما شما میتونین که تصویرها را مشاهده بکنین و ببینین. ستار جان بیا که پیش بریم. جالبی است که چقدر اینجا را بلند گرفتن. میشه که مثلا این کم پخش میگرفتن یا مسابق دیگه می مود و گپ و سخنی که از مسابق بوده در این رقم بوده. سابق هم پیسه زندگیش جور بود، هم یک تاریخی جور کرد. هم یک تاریخی جور کرد که همون یک تاریخی بانه، به خاطر که در دیوال که برش خورد می بود، آل وقت چپش رفته بود. بالا باز دیگه بالا خانه بود. دیگه بالا خانه دیگه خانه است اکثرش. این خانه کلش سنج آمد. سنج است کلش. سردار جان امی دایی اولی فعلا خودت زندگی میکنی. کدام قرابت خب با خود زمان خان نداره شما؟ نه والا. خب بیایم که کت ستار جان بریم اینجا را میشه بگوی ستار جان که اینجا چی است؟ اینجا این اتاق کم کس که پیردار خانه اینجا داشت. پیرداری میکرد اینکه فامیلش نمیشه برش جای جور کرده بود. اون جا راهش است. خب اصل رای پیردار خانه از اون طرف است. اینجا به نفر که این اتاق فامیلیش است. کدام فامیلش با میشه برش اتاق جور کرده بود. نفرش پیرداری اینجا کنه. کدام فامیل خود اینجا باشه. او یعنی اینقدر مهم بوده. بیایم خیمت تو بریم کمک پیش. اینقدر مهم بوده که یعنی دیگه هیچ دور نشه از این پیردار خانه. فامیلش هم اینجا باشه. فامیلش باشه. این بسیار جالب. این راهش است. کاری بند شده نه. خب رای پیردار خانه این از ایرا بوده دیگه، از ایرای زینا. اینی رای همونجا پیردار خانهش بود. ام اتاق. اینی راه را برش کرده، اتاق برش جور کرده بود. اینی اتاق که گل که نقش گرفت یعنی اینی راهش بود که بدر خنده میره تا بالا خانه خود بره و بیای بدر نو که فامیل خود باشه. اینی پاسپاسان تو خشت گرفتن نه؟ یعنی اینجا دروازه داشت. دروازه بود این خیلی. اینا مروا نمیگیم، ما میگیم از قدر جای دروازه. نه اینی باز یک راه فامیلیست بدر خنده بالا که بدر 5 اتاق داره. هر فامیلی که زندگی میکنه و میکرد دو وقت اینمی راهش بود. تا بالا میشه اینا هم دروازه عمومی که مبرمانه. رایش نمی بوده دیگه. اینی بیخی دیگه یک اولی جدا بوده دیگه. با پیردار خانه و برای خانه و رفت آمد کلشان. رفت آمد چلایده بود. این زینا را پس دوباره چی هم کردین نکردین؟ باش تو بالاش هم معلوم میشه. ها؟ بیا تو. بیا آلیجه بسته است اینجا. خب اینجا چوبای زمستان فعلا ذخیره کردن. اینا از چی فهمیدم که این از این جایش فهمیدم که سابقه است که بالا شدم از این چوبایی که اینجاست ها؟ اینجا خودش چوب داشت نمیدونم تر تا سره. چوبای دیگهش کنده شده. کنده شده دیگه. خب بیایم که خیر پایین شیم. خیر دوستا اگر تصویر ما طرف کم تاریک روشن اینا آمد به خاطر از اینکه اینجا دیگه بسیار تاریک است. بیا ستار جانی طرف بیا. اینجا ایره شما غار کردین یا غار بوده؟ نه اینجا یک دروازه بود. با گفته کلانای ما. که ما سندما خورد کسا کردن یه خود یک قرن میشه از خانه که ما قدر نیست ما سندما. اینجا یک دروازه بود. اونجا یک راه داشت فوبیت گادی رو میورد راست سیستم میگه گادی خانهش بود. این تنها با گادی جایی بود دیگه. با گادی جایی بود. گادی را اونجا میکشید میبرد مشتکا و یاش بنکتر میبرد کاکایم گادیوانش بود. هم کاکایم که سفید ساله. کاکا قربان که پیشتر نام شد. او بیادر دیگه حالا قدر گشته نمیتونه. اعصابش هم قدر کار نمیکنه و ضعیف است در خانه است دیگه. کاکا قربان دیگه. اصل دیگه کاکا قربان کل گپ برش معلوم است ها. کاکا قربان گادیوانش بود. گادیوان هم نه که بگو سکردار بود دیگه. او وقت کسی که گادیوان می بود کل گپ حساب کتاب داده است. کنم کسایی کنم با ما کده یگان چیزا که دیگه دزنی ما سونم ما تشریح میتیم. خبر بیادر زاده قصه کرد. ما در خدمتتون دیگه. قربان بخیر. نمیگم والا ات نیست کال ما تو را بسیار بگم سنت بلند است. خوب گپا را گرفتی ستار جان. قدر نمیگم که پیر هستی ها.
نه کنم خدا جوان هستی یعنی شکر جوان هستم. قدر زیاد سن سالتان بلند نخواد باشه دیگه 60 65 باشی اونم تو راز بگیرش. نه قدرام نه داوود جان چند ساله می ستار جان ها شاید 38 37 ساله بیه. نگفتی دیگه نه خیلی جان خودت گفتی حقیقت خودت گفتی نه 65 نیست قدر نه پیش من کتا شده دیگه خلاص. ستار جان امی خود زمان خان دقیقا دیگه باز بر علاوه از اینکه گادیوان بود دیگه وظیفه چی هم داشت دولتی والا دیگه اتراکایش خب بر دروغ نگفتن نتونم چی ندارم معلومات نداری معلومات ندارم. اینی بیادر دیگه ما معلومات داره این شاید برای معلومات باشه. گفتم قبلا براتون قصه کردم که زمان خان یک وقت امرای ظاهرشاه نشست و برخواستش بود. من سر جزئیاتش مگم نرفتی جزئیاتش نرفتیم که جزئیاتش براتون توضیح بدم. در حساب جزئیاتش نمیفهم چیزه که براتون جزئیات بگویم. منتها کدی زمان ظاهرشاه امرای ظاهرشاه میرفت و میشیشت و میرخیست و گشت گزارش امرای ظاهرشاه بود. تا اون زمانه که بر ما تو پدرای ما که قصه کرده همین چیزی که پدرای ما قصه کردن اون قصه در ذهن ما که مانده ما بر شما میگیم که در تصویر شما بکشم. قربانت اونمون چیزی که اگه مانده بگه نه که باز پسان نمانه ما اینالی یک کار کنین دیگه چیز خاص نمونده. پیش ما میریم پیش میریم هم طرف زندان دروازه داخل قلاق است همیشه است. این خوب حساب گادی خانه و پیردار خانه و ناظرین شیگپایش کی بود. اینال اصل کار چیز شروع میشه از اینجا شروع میشه. خیر ببینی اینم خو ستار جان اینم آمادگی گرفته بود که بگه دیگه وای کنه شما را که شما برین اونجا قربانت سلامت با تصویر بکشید. مایدگک خیتام پشت سر میری یا که بریم یک دوستا تصویر ببینن اگه اینجا تصویر ما مشکل داره رشاد جان باز هر وقت که تصویر ما خراب بود میشه بگویی که ما آمادگی بگیریم برای از اینکه این سرتاقا رو ببینیم چوبا رو ببینیم سابق یک قرن میشه اون مردم ها آقای دیگه سیستم ساختن اون وقتی نمی رقم این اصلی ترین سیستم همی بود. یک ساختمان بسیار دلکس و بسیار مقبول و زیبا در او زمان ای بود که 100 سال از اثرش تیر میشه و دیوال خام است و به این اندازه مقامت هم دارن. چهار تراشایی که در این کار شده کارشای سرتاق قشنگ کنید شما 1 متر 10 سانتی 1 متر 80 یا 1 متر 10 سانتی می بر هر دیوال است 80 سانتی. این به موره زده شده به اینجا معلوم میشه نه اینمی چقدر میه؟ اینمی که تقریبا 1 متر فیکس است. یک بغل میه 1 متر فیکس است بله. 1 متر فیکس بفرمایید که بریم پیش بریم. تشکر بریم پیش. خب این داخل حویلی یا خانه زمان خان است. تا پیشتر ما سر گادی خانه گپ میزدیم سر و پیردار خانه گپ زدیم که ستار جان همه طرف نیست ستار جان. خب یک کمکی طرف شدین لالا جان شما که ما ببینیم از این دروازه هم یک قد میشه ستار جان کمک پیش بیا. اما چرا تا پخش است تو پخش بوده همه دیزاینش هم رقم جور کرده. اما یک دیزاین خاص داده که یک دیزاین خاص تو قدیمی اما تو چیبانه که یک قرنم تیش در ختم نخورده میبینی. ما که فکر میکنم شاید یک قرن دیگر هم کار بته میبینی. خب صحیح والا که شور بخوای دکم نخورده اگه چوبای دیگه میبود وقت رفته بود پشت کارش. یا گمی بود اما اینم که میبود از بین میرفت. اما این است که مال یک قرن دیگر می کار میته. یک کارش چوب برچسبونه کارش به کیلو خریده شده. این سرتاقه کار سایگونه سابق چقدر خوب یک نمونه دیزاین خاص برای هر کدام داده بود برای هر جایش. هر جایی یک دیزاین خاص داشت. ولی دیوال این بغل دیوال سک کارش خشت مثلا خشت وار جور کرده. اما خشت نیست خود خشت وار جورش کرده. او چقدر از اشتباه شده یک قرن ختم نخورده میبینی؟ دیواره میگن نه. یعنی یک قرن اثرش تیر شده اما ختم نخورده امو دیزاینش اما تو ماندگیست. آدم خانه‌های سابقه و قدیمی را که آدم میبینه ستار جان به این فکر خوشایند است. اما باز یک چیز دیگه هم است خب از یک طرف آدم جگرخون میشه از طرف دیگه به این فکر میشه که خب حال از 1401 خدا تا 1500 تا 1501
این تو سر خانه ما مردم هم یک نفر دیگه میای در گزارش رو میگه ما بر شما از آغاز گزارش هم تصویر داشتیم. میشه که شما تصویرها رو ببینین کاملا شهر کنی کابل، ناحیه اول شهر کنی کابل واره عین می ساختمانایی که در شهر کنی کابل داره، نه ستار جان؟ بله. ویرام یک چیز تاریخی جور کرده. اونم یک چیز تاریخی جور کرده. این بلندایش حتی ورسیایش از هم سابقه است تا کسی تغییر نداد. از این ورسیایش هم 100 سال. اینمی چوبای هر چرچ است که این میالم که چیز کم پیش کنیم جای با جای تو نتاب کنه نه هیچ فقط جای خودم جای خود میشینه. دم قدر کل باران و چوباش. برف هیچ و تفسیر نکرده. هوای سرد یا هیچ ترش تفسیر نکرده. کل چوباش هر چرچ کلش مساطعی چون چی گرفته چوبی و بسیار مقبول داره. مساطعش شما سعی کنین که چی یک مساطع چی دیزاینای چی مردمای مسلکی داشتین در اون زمان که به یک صبر و حوصله را کار میکرده. امروز کل کار ماشین است، کار تکنولوژی است. اما او زمان که شما سعی میکنین صبر و حوصله از این مردمای مسلکی ما را که بسیار زحمت کشیدن در اینجا. اگر شما حالا باز بخیر اگر قسمت به داخل رفته از چتای خانه را شما سعی کنین مساطع چوبی را سعی امیال تصویرایش میبینن. امی لحظه که از چتای خانه شما تصویرایش ببینین ما هم صحبت میکنیم. دیگه بسیار یک میناتوری خاص کرده در این خانه زمان. تصویرایی را که میبینن امیاله یکی تصویر است، یکی تصویرهای داخل خانه است. دیگه این تو یگان چیزی است که بسیار یک چیزایی بود که مردمایی بودن که بسیار با صبر و حوصله کارا را پیش می‌بردن، بسیار با فکر آرامی کارا پیش می‌بردن. و زمان خان هم واقعیت حتما یک پول انگفت بر از اونا میداد. وقتی که کل تیم داشتی، گروپ داشتی، مردم دار پیسه سیام بده. گرچه که باز اگه قدر مردم بدم واقعیت نبودن، مردم خوب بودن، مردم مهربان بودن. دمی قلا وطن خدمت هم کردن واقعیتش. امیال یک مکتب جور کردن به نام مکتب قلعه زمان خان که فعلا تقریبا در حدود شاید که 3000 2000 شاگرد. مکتب خود زمان خان جو. مکتب خود زمان خان همون زمینش داد به حضور مردم. دم زمینش از زمینش زمان خان داد. دیگه ما مسجد داریم در اینجا به نام مسجد شیخ عبدالقادر جیلانی که از زمان که براتون پیشتر گفتم که اول قلعه شیخا یاد میشد، بعدش قلعه عمر خان یاد میشد، بعدش قلعه زمان خان که مسجد ما تا فعلا به نام قلعه شیخا مشهور است که مسجد سابقه ترین قلعه زمان خان که است همین مسجد قلعه زمان خان است. این منطقه را به نام قلعه زمان خان میگن. به نام منطقه قلعه زمان خان یاد میشه. بخیر باشین. خود زمان خان من پرسان کردم چند گپ بود که مثلا چندان اولاد داشت. بیشتر داوود جان هم گفت. داوود جان خود گفتی یا ستار جان گفت؟ چند 4 بچه دیگه در یاد ما که میاد 4 بچه و 3 دختر. 7 اولاد. حالا از اولادش کسی در افغانستان هست؟ یک بچهش نواسیش بود اما ادریس زمان که وزیر خارجه بود، حال فعلا نیست. چه زمان سرپرست بود؟ در حکومت قبلی. دکتر صاحب اشرف غنی؟ بله، در حکومت دکتر صاحب اشرف غنی سرپرست وزارت خارجه بود که فعلا فکر کنم که خارج رفته باشه. فعلا یک نواسهشان که به نام رحیم همیشه زندگی میکنه، در اینجا نیست، منتها شاید قلعه فتح الله شارنو اینجا زندگی کنه. دیگه از زمان خان تمام فامیلایشان کلش خارج هستن، بیرون از کشور هستن. بخیر باشید. بسیار تشکر. خب بیاییم که یک کار کنیم خدا کنم. امی آجی هم پیشتر همینجا اون رفیقه که ما گفت خبر شده، گفته که من میایم کاکا قربان. بریم که یک دقیقه گشه که خود کاکا قربان خسته چی گفتی؟ صحیح است؟ قربانت. خیلی میریم ما و شما اون طرف، شما یک چند تصویر ببینین، باز اگر شد کاکا قربان هم ببینین.
خب تشکر از اینکه با ما هستین. کاکا قربان کسی که خود زمان خان کار میکرد یک مدت در خانه بود دیگه، خبر شد از ما، گفت که حالا تلویزیون آریانا آمدم، ما میخوایم گپای خدا داشته باشم دیگه. باز اینجا در میروی اولی بر آمدم، اینجا یک مام در پالیش آمدم شیشتم، چون به خاطر که یک ذره یک پیر و زعیر است بیچاره، نمیتونست که ما بگرده این طرف او زندان و طرف گادی خانه و پیردار خانه امی اویلی یا خانه زمان خان که در این خلای زمان خان است دیگه. باز گفتیم یک چند دقیقه کدش گپ بزنیم، باز خداحافظی هم اینجا بکنیم. کاکا قربان دیگه بسیار یک آدم دلپاک، از امو کاکاهای اصلی سابق وطن ما از امی قلعه زمان خان. کاکا قربان خوب هستی؟ چیزی که رضای خداست. هستم 115 عمرم است. 115 سال. نام خدا، نام خدا. بوده با شما مینیده می خانه زمان خان هستم، حال ما با بچه زمان خان هستم با چنده. خب بچندر چند تا اولاد داشتم زمان خان؟ اولاد 4 زن کرده بود. از 4 زن هر کدام 3 اولاد، 5 اولاد، 6 اولاد، 2 اولاد یا مانده بود. ولی کل از بر رضای خدا رفته. فهمیدی؟ از زمان خان خودشان در 21 سالگی مرده. در 21 سالگی؟ در 165 یک سالگی. 165 سالگی؟ 65 سالگی. در 65 سالگی. من گفتم 165 سالگی. 61 سال. 61 سال. صحیح شد 61 سال. در 61 سالگی باز فوت کرد. زمان خان بد آدم نبود. زمان خان برادر به کل خلان یکی کرده، نان داده، او داده. والله سر ما امر کرده که برو در خانه شانه بوده. آدم نابلد در خلان نمیمان که میمان، برادر او را جزا میداد. مرا بانگی را سر جانیم کرده خانه در خانه او بوده. بیل و کلنگ کشیده بود، کسی میموره تیز میری قبر بکی. خودت کتش کار میکردی؟ خودم میکندم، قبر گور میکندم. کتش کارم میکردی؟ گادی داشتی؟ گاه به من گوش کن. گادی از زمان خان بود تسلیم با من. هر کاری که میکردم میشد. خیلی بیخی کتش یک جای بودی دیگه؟ من میگم بچه هاش زن داده، دخترهاش شو. یعنی برادر اینجا نه. نه برو سایس. یعنی بیخی دیگه در زندگی یک جای کتش بودی دیگه؟ من باز چی میگم؟ 15 ساله بودم در خانه ازو بودم، مال اختیارات کلش در اینجا مال 115 هستم. چیزی که دامادهای دختراشو بچه‌هاش زن دادیم، دخترهاش شوی. از او وقت آبار خدا چند رقم تذکره گرفتی؟ تذکره ما 2 بود. یک رقم تذکره گرفتم، برادر جان او در سن سال کم انداخت. خدا خورد حساب کردی؟ خدا خورد انداختی؟ خورشید تو خدا رسید جایم شکل کردی شیر همین حالا بکشم شیر. صحیح قبول دارم قبول. یعنی همون یک جوانی بود دیگه؟ خود جوانی بودی تو نبود که زمان خان برادر آدم با کشه و یهی رو بگیره یا زورگیری کنه. خب تا که گپت یادت میایم، دمی خانه چند دانه دینمی اولی چند دانه خانه از دمی خانه زمان خان؟ زمان خان باش
اونمو سمت میبینی 4 تا 2 تا اوسونش هست 2 تا ایسونش 4 تا. خب این طرف این 4 تا همیال موجود است اون از سعی کو شما تصویرایش ببینید. یک خانه هست 4 پس و پیش است یعنی یک 10-12 خانه هست دیگه. 12 خانه 20 خانه 20 خانه. آه. دینمی اولی. آه نام خدا به شک. خب باشه زمان خان اون از اونجا است دو بالا اینجا برادر جان خانه بود برادر بسیار بده بالا بود اینیا را برادر جان من مردم زد چی کرد نان اینجا پخته میکرد گدام اینجا بود گدام چی بود؟ گدام گندم گندم. زمیندار بسیار بود اینمی خانه که حال آباد شده در اینی منطقه میگنی ها را باز کلش هم از امی زمان خان بود باز مردم گرفت همی همه تو بود. حالش بود اونو را میبینی درون برادر جان اولی زمان خان بود اوسونش برادر خانه آباد کرده بود برای ده خانه خود برای بد بالای خود یعنی برای هر کس که کتشکار میکرد جای داده بود. دمونجا ما که مزدور شدیم دمونجا گذران کردیم ما از اونجا مبرامدیم مرا میگو که چطور اونو آدم برادر جان نمیال پیش آمده دروازه شما چند قسمتی هست که باز خانه طرف آمده که یگان ذره طرف زده شده خورده شده دیگه همه طرف گفتم ما قولی در آمده فهمیدی اصول از زمان خان بود و یک دیوال داشتن نترکایی و دیوال غلطاندن او را پیش کرده اصول ترش دیگه مردم خانه داشت آل برادر جان و دیوال غلطانده خانه آباد کرده سرش پیش آورده. خب خیر ببینی کاکا قربان ستار جان که است که کاکایش میشه این قصارم پیشتر ستار جان با ما کرد از کاکای خود گرفت. بیایم سر از امی کیجا میگن زندان بود ما تصویرایش پیشتر جا رفتیم دیدیم تصویر گرفتیم این زندان چه رقمی است قصه شو ما بگو کاکا. ظالم مجانی نه جای داد بکرا کیره؟ ظالم مجانین دیوانا را و دیوانا در ایسه چی بود از اونجا کشکل آوردن اینجا دروازه کلان بود اونجا دروازه بود اینجا بکرا چیزشون این مردکه برادر جان آدم پیسدار که بود او را میکشت در تاکوی گور میکرد. کدام مردکه؟ همه چیز ایره که جای داد امو رئیس امو دیوانه خانه امو دیوانه خانه کیجا آمده بوده دیگه یعنی جای داده بوده برشان نفر که چی میشد مدعی شما من کیره بکش خود را میکشتن تا که گور میکرد یا 21 مرده را گور کرده بوده 21 مرده را اینجا بچه زمان خان در آمده دیوانه گرفتید این اینجاست ایره نشان داد بادیجی رفته عرض داد کرده برادر جان مردار ما کشیده باز اینجا کشیدین دیگه جای دفن کرد عرض دارم مردار کشیدم اینجا درخت توت بود زیر درخت توت کوتش کرد برادر چی را آورد تابوت یاره کلش از برادر در تابوت ها انداخت برد برادر جان دی کوگرش کرد فکرت است در این معامله که بچه زمان خانه من مردار کشیدم که بچه زمان خانه محکم گرفت بسته کرد یکی بسته کرد من که آمدم پیشش گفت که چطور شده رئیس و یارا محکم گرفت ما گفتم یا نکشته خودت کشتی محکمش گرفتم
گفتم میره که اگه تو خبرش میگیری چرا میکشت؟ گفتم خودت کشتی. گفت دانه ما پود کرد. الا گفت دوستاش ببینه با قدرت خدا قدرت آمده داره و مثل های کلی پادشاه گفتم چنه میزنم کلی پیغمبرام که من رو نزنم باز اومان قربانم. بسیار زیاد تشکر کاکا قربان. ما بچه زمان خان هستم بچه نرش زمین نفس کو فامیلی اونجا ثبت است اینمی حالا. قربانم بسیار تشکر. ما دیگه از پیشکت میریم. بسیار خوش شدم که دیدمت. ولی اگه جایی بودی چی کار کنم مثلا باشم برادر حالا ما را ایجا زندانی نکنی. نه نکنی ما با خود برادر جان نه چواشته است کجا میگی میخوری ما دیگه میریم دفتر اوجا قروانه داریم. دفترتان کجاست؟ دفتر ما طرف دارلمان است. اونجا که شجاع همین دیوانا بود بسیار جای خطرناک. از اونجا این دیوانه خانه ای که میگن این درک از کران دادن است. یعنی ما بخستان گفتم اینا رو کلش نفس کو در تلویزیون بگو. آن نفس گاهی کاکا قربان میگه نفس کو یعنی ثبت کو. خیر است ما قبول داریم به دلیل از اینکه در سن سال کاکا قربان برسیم ما خودان چی بگوییم از قربان است به مستاکو نوشته کرد خلاص قربانم. بسیار زیاد خوش شدم. تشکر از چای. از زوال چای از بگی بخو. نه بگی یک گلاس چای بخو. بخیر باشی. تشکر از ستار جانم. تشکر از خودتان. زنده باش، سلامت باشین. قربان سلامت باشی. باشه که چاشتم بسیار تشکر ستار. دیگه نان قدیما نوش جان کنی. بسیار تشکر قربان چا با عزت باشی. بسیار تشکر از کلتان. بسیار تشکر از کاکا قربانم. بسیار زیاد تشکر. مزاحم از این هم نمیشیم وقتش نمیگیریم. این بود گزارش ویژه ما. اینا به سایکو تو که اینا تا این در جیبش خدا راستی که شیرینی و کاکاوی چیزا میگردانه که تو یگان تا آمد باز برش بیادر بتا که بیگی بخو. خب این شیرینی رم سایکو تو که نمیشه بخوره نمیشه نه دیگه باز زیاد تو بگی یا بچه اینا قبیگی بست است زیاد نکن مریضت میکنه. اینا که نگویی که اینا قیشام ما میگیریم اون دیگه از خودت از دیگه. خب بچه ما بچه بگه دیگه نه دیگه شا یه بود گزارش ویژه ما از قلعه زمان خان از خانه زمان خان. کل گپ در مورد زمان خان فهمیدین دیگه شما که زمان خان کی بوده. اینمی قلعه زمان خان سرک پایین و سرک بالا که داره کل اینمی مناطق به نام اینمی زمان خان مسمى است. این آدم اینمی تو یک اولی داشته و اونو گپای گندم گدام گندم بوده ایجا و مردم دار بوده. گادی خانه داشته، بیردار خانه داشته، مزدور داشته، زمین داشته، سرمایه دار بوده. دیگه اون قصه زندان خو برتان کرد که اصل گپش چی بوده که مسئله دیوانه و اینا در اینجا که به اجاره داده بوده و گپا بالاخره تا اینجا که کاکا قربان به ما شما قصه کرد و دیگه ستار جان و رفیقای دیگه در گزارش کرد ما شما قصه کرد. به هر صورتش گزارش ما در اینجا به پایان میرسه در داخل خانه زمان خان. تا گزارش بعدی و فردا که در یک بخش دیگه از کابل می باشم. خداوند یار و نگهدار همه ماش.